مادریدی های عزیز، در این 20 سال از زمانی که برای اولین بار پا به شهر مادرید گذاشتم و پیراهن سفید رئال را پوشیدم، عشق و علاقه شما را تجربه کردم. من همیشه حس کردم که حس و علاقه ویژه‌ای بین ما شکل گرفته. برایم افتخاری بزرگ بود که توانستم هم به عنوان بازیکن و هم به عنوان مربی در این باشگاه مهم با تاریخی بزرگ کار کنم. من می‌خواهم برای شما نامه خداحافظی بنویسم و شرح دهم که چرا نیمکت رئال را ترک کردم. زمانی که در مارس 2019 قبول کردم که پس از 8 ماه دوری دوباره سرمربی رئال شوم، به خاطر این بود که فلورنتینو پرز از من خواسته بود. به خاطر شما مردم هم بود، زیرا هر لحظه‌ای که در خیابان‌های مادرید قدم می‌زدم، حمایت شما را می‌دیدم و می‌فهمیدم چقدر به این تیم علاقه‌مندم. شما ارزش مادریدی بودن را با من به اشتراک گذاشتید و من ارزش آن را متوجه شدم. این باشگاه به اعضا، طرفداران و کل دنیا تعلق دارد و من سعی کردم که با تمام تلاش این ارزش و جایگاه را به تمام جهان مخابره کنم. من سعی کردم که به یک الگو بدل شوم. در این 20 سال حضورم در رئال مادرید زیباترین اتفاقات ممکن برایم رخ داد و من میدانم که به همین دلیل به این باشگاه مدیون هستم. مخصوصا به تو، فلورنتینو پرز، که در سال 2001 روی من حساب ویژه‌ای باز کردی و برای من جنگیدی. تو باعث شدی با وجود مخالفت‌های بسیار من به رئال مادرید بیایم. من این را از ته قلبم میگویم که همیشه قدردان تو هستم. تا همیشه. اکنون میخواهم علت جداییم را از باشگاه رئال مادرید شرح دهم. من از رئال مادرید میروم نه برای اینکه میخواهم از این کشتی جدا بشوم یا خسته شدم از حضور در این باشگاه یا تمرین دادن به بازیکنان. نه. در ماه می 2018 من رئال مادرید را پس از 2 سال و نیم با جوایز و افتخار بسیار ترک کردم، زیرا حس می کردم که این باشگاه برای ماندن در اوج به یک اندیشه دیگر نیاز دارد. اما اتفاقات کنونی متفاوت است. من می خواهم رئال را ترک کنم، زیرا حس می کنم که باشگاه دیگر به من اعتماد کافی ندارد. آنها به من پیشنهادی برای ساخت یک تیم برای مدتی معمولی یا حتی طولانی مدت ارائه نکردند. من فوتبال را می شناسم و می دانم انتظارات باشگاهی مثل مادرید تا چه اندازه است. می دانم که وقتی شما نمیبرید باید بروید، ولی اینجا یک چیز فراموش شد. فراموش شد که من چطور روزانه برای ساخت اساس یک تیم بزرگ تلاش کردم. فراموش شد که من توانستم چه رابطه‌ای با بازیکنان و 150 نفری که در این باشگاه کار کردن ایجاد کنم. من به عنوان یک برنده همیشه متولد شدم و در اینجا حضور داشتم که جوایز را فتح کنم، ولی بالاتر از همه اینها این احساسات انسانی، این منش انسانی و زندگی هست که اهمیت دارد و من احساس میکنم این مسائل در اینجا فراموش شده و دیگر به این اتفاقات ارزش نمیدهند. این مسئله درک نشده که برای حفظ پویایی این باشگاه چنین اندیشه‌ای مهم است. حتی برخی اوقات شد که مرا به خاطر چنین رفتاری سرزنش کرده. من می‌خواهم به کاری که در این باشگاه کردم احترام گذاشته شود. دوست داشتم در ماه‌های اخیر ارتباط من با باشگاه و مدیریت کمی تغییر کند و با دیگر مربیان متفاوت باشد. امروزه زندگی یک مربی روی نیمکت باشگاهی بزرگ تنها 2 فصل است، نه بیشتر. به نظرم برای دوام بیشتر روابط انسانی اهمیت بیشتری دارد و آن ضروری است. به نظرم روابط انسانی مهمتر از پول و شهرت است. به نظرم روابط انسانی در یک باشگاه مهمتر از همه چیز است. به خاطر این وقتی می دیدم در رسانه‌ها پس از یک باخت آنها می خواهند مرا بیرون بیاندازند، واقعا اذیت می شدم، واقعا ناراحت می شدم. وقتی می دیدم که کل تیم به خاطر چنین پیامی که به رسانه‌ها درس کرده ناراحت است، این پیام ها می تواند روی بازیکنان تیم تاثیر منفی بگذارد و آنها را دچار سوء تفاهم کند. البته خیلی خوشحالم که بچه هایی داشتم که تا پای جان همراهم بودند. وقتی همه چیز زشت می شد آنها بودند که مرا با پیروزی های بزرگ نجات دادند. آنها به من اعتقاد داشتند و می دانستند من هم به آنها اعتقاد دارم. مشخصا من بهترین مربی دنیا نیستم، ولی می توانم قدرت و اعتماد به نفسی که یک بازیکن در فوتبال به آن نیاز دارد را با او بدهم. من می دانم که باشگاه رئال مادرید دقیقا به چه چیزی نیاز دارد. من 20 سال در این باشگاه بودم و می دانم چه چیزی مهم است. می دانم تماشاگران برد می خواهند و معتقدم تماشاگران هم می دانند که ما همیشه تلاشمان را کردیم. من می توانم به شما یقین دهم که هر کس در این باشگاه از 100% توان خود مایه گذاشت. من این پیام را به خبرنگاران می دهم. هزاران نشست خبری تا کنون داشتم، ولی هیچ وقت نتوانستم در خصوص فوتبال صحبت کنم. می دانم شما عاشق فوتبال هستید و این ورزش می تواند ما را متحد کند. ما بیشتر در مورد فوتبال و بالاتر از همه در مورد بازیکنان صحبت کردیم. این بازیکنان که همیشه مهمترین چیز در فوتبال خواهند بود. فوتبال را فراموش نکنیم. مراقب فوتبال باشیم. مادریدی های عزیز، من همیشه یکی از شما خواهم بود. زنده باد مادرید. این پیامی بود که آقای زیدان امروز دوشنبه به رسانه آس اسپانیا داد
و مثل بمب خبری ترکید در رسانه‌های اروپایی. متنی بود که ما کمتر در فوتبال دیده بودیم، متنی بود که به ارزش فوتبال اشاره می‌کرد، متنی بود که ما بعد از سوپرلیگ اتفاقاتی که افتاد یکم دور شده بودیم از اصل و ماهیت فوتبال. درسته سوپرلیگ برای بقا، حیات و ممات فوتبال واقعا نیازمنده، ولی اون چیزی که ما به فوتبال نیاز داریم، اون عشق، پشن، عشق و شوری که همیشه به خاطر فوتبال ساعت‌ها میشستیم، بالا پایی میپریدیم، تو سر خودمون میزدیم، گریه میکردیم گاهن، با این متن زیدان یادآور شد برای ما که چقدر این فوتبال برای ما ارزشمنده و ما گاهن اون رو فراموش میکنیم. زیدان پنجشنبه بود که از رئال مادرید خداحافظی کرد برای دومین بار. سال بدون جامی رو گذروند ولی همه ستایشش کردن چون با مسئولیت‌های بسیار زیادی تیم رو جلو برد. درسته که زیدان جام نبرد ولی خب توی لالیگا فکر کنم ثانیه آخر هم هنوز شانس داشت، چمپیونز رو توی نیمه نهایی به قهرمان باخت، حالا راجبش صحبت می‌کنیم. همچنین هم سال بدی نبود براش. اول فصل بعد از 40 سال رئال مادرید تصمیم گرفت که خریدی نکنه که تعویض مالیش مثبت بشه و این باعث شد که اهداف باشگاه کمی تغییر بکنه. بله برای باشگاهی مثل رئال مادرید نبردن یک جام یک ضعف محسوب میشه، ولی نه در این فصل به خصوص کرونایی با این تعداد مصدومیت و این تعداد. نمیخوام زیدان رو بذارم کنار، این مصدومیت ها به هر حال از کادر فنی رئال مادرید به وجود میاد، اما کاری که زیدان با این تیم کرد و ارزشی که دوباره به رئال مادرید داد یک ارزش فوق العاده است و برای هر فوتبالی این ارزش اتفاق مهمه، یک دستاورد بزرگه و زیدان نشون داد که یک الگو میتونه در این زمینه باشه. زیدان شاید از لحاظ تاکتیکی به برخی از همکیشان خودش نرسه، ولی در زمینه درست کردن یک تیمی با یک هارمونی مناسب، انگیزه درست و اینکه تاپ‌های جهان براش به جنگن، زیدان اون شخص است با اون و اون باز اون فرد است که میتونه همین کارا رو انجام بده. چهارشنبه شب لیگ اروپا برگزار شد بین ویارال با سرمربیگری اونای امری، ببخشید با سرمربیگری لیگ اروپا و منچستر یونایتد با سرمربیگری اوله گونار سولشیر. بازی جذابی نبود، انتظار میرفت که منچستر یونایتد بازی دلپذیرتری رو به نمایش بگذاره با اینکه در اوج هم بود، ولی بازی منچستر یونایتد کاملا توسط دفاع چند لایه اونای امری کاملا خونسا شد و منچستر یونایتد اصلا نتونست اون فعالیت خودش که نفوذ از سمت راست و چپ لوکشا یه ذره حمله های زیادی کرد ولی کاوانی نتونست اونها رو به گل تبدیل کنه. البته پاس‌های لوکشا پاس‌های خیلی چندان مطمئنی نبود، فامیزاکو که اصلا نتونست بازی خوبی ارائه بده و بقیه بازیکن‌ها کاملا شب بدی رو گذروندن، مخصوصا آقای دیوید دخا. 21 پنالتی زده شد همه تو چارچوب، همه گل و پنالتی رسید به دروازه‌بان منچستر یونایتد و ضربه‌ای که زد و ویارال رو قهرمان لیگ اروپا کرد. ویارال برای اولین بار قهرمان لیگ اروپا شد. منچستر یونایتد باز هم با سولشیر به جام نرسید و اونای امری برای سومین بار با عنوان مربی بازیکن که نبود با عنوان مربی قهرمان لیگ اروپا شد. 4 یا 3؟ 3 بار. دو بار با سویا، یک بار با ویارال، یک بار با در یک قدمی با آرسنال مقابل چلسی سالین شکست. آره. با درخشش ادن هازار کجاست ادن هازار و قهرمان شد و نشون داد که اونای امری چقدر مربی بزرگی برای تیم‌های درجه دوه و اوله گونار سولشیر نشون داد که چقدر مربی ضعیفی برای تیم‌های درجه یک. این تیم در آوان قبلی هم گفتیم با مربیگری سولشیر میتونه برای دوم شدن بجنگه نهایت و با توجه به اینکه مربی در بازار وجود نداره، خب ما باید انتظار داشته باشیم که منچستر یونایتد دوباره همین مسیر رو بره و برای دوم شدن بجنگه در بهترین حالت. منچستر یونایتد قهرمان نشد در شبی که سزاوارش هم نبود. منچستر سیتی قهرمان نشد در شبی که واقعا اصلا به هیچ عنوان سزاوارش نبود. توماس توخل چلسی رو بعد از 9 سال قهرمان اروپا کرد در فصلی که مربی عوض شد. اون زمان هم تیمتو جانشین شد و اومد تیم رو قهرمان کرد. اینجا توماس توخل اومد قهرمان کرد. توماس توخل سال گذشته با پاریس قهرمان نشد. امسال تونست انتقام خودش رو از لیگ قهرمانان بگیره و مقابل پپ گواردیولا نشون بده که هر کسی بلد نباشه پپ گواردیولا ببره، توماس توخل بلده. در دو ماه گذشته سه بار پپ گواردیولا رو شکست داد و در هر سه بازی هم تیم برتر میدان بود. کاملا اندیشه پپ گواردیولا رو خونسا کرد. البته اندیشه که چی؟ برای اولین بار در طول فصل آقای پپ گواردیولا تاکتیکش رو
به شکلی متفاوت چید. جوری بود که حداقل من به شخص لایناپ رو خوندم کاملا متعجب بودم که چطوری این تیم هافک تدافعی نداره و رودری و مخصوصا فرناندو در این تیم وجود نداره. و این اتفاقی بود که تمام رسانه بهش حمله ور شدن و رسانه های مختلف ایندیپندنت گاردین نوشتن چطور تو میتونی همچین کاری رو در بازی انتهایی فصل و در مهمترین بازی انجام بدی. منچستر سیتی خوش ریتم ترین تیم فصل جاری، فصلی که گذشت، ولی در بازی فینال لیگ قهرمانان بدترین تیمی بود که ما میتونستیم از پپ گواردیولا ببینیم. یعنی این تیم شاید اگه 180 دقیقه بازی ادامه پیدا میکرد این تیم نمیتونست گل بزنه. اتفاق بازی جایی رخ داد که کوین دی بروینه مصدوم شد به خاطر برخورد با آنتونی رودیگر. برخی از شبکه‌ها میگفتن میتونست اخراج بشه، من این عقیده رو ندارم که باید رودیگر اخراج میشد. استخوان گونه و استخوان بینی شکست داده. ببینیم واقعا یورو برسه این مرد بزرگ. کوین دی بروینه مصدوم شد، بیرون رفت و فرناندینیو وارد شد و الکان گودوگان یه خط اومد جلو، بازیکنی که اصلا تو بازی نبود و باعث شد فیل فودن تو بازی نباشه چون استرلینگ عملا جاش مشخصه بود. خود بازیکن منچستر سیتی اصلا نمیدونستن چیکار دارن میکنن در این بازی. و با توجه به این که منچستر سیتی با خط بالا بازی میکنه مقابل تیم هایی که با سرعت ترانزیشن های بسیار بالا، انتقال توپ های بسیار سریعی داشته باشن، میتونن کاملا از فضای بین خطوطی که منچستر سیتی به اون تیم حریف منچستر سیتی به تیم حریف میده کاملا میتونن استفاده بکنن. همین اتفاق در فصل پیش بازی با لیون افتاد. یعنی زوج اکامبی و موسا دمبله کاملا تیم پپ گواردیولو که باز اون بازی زوج بازی تک بازی بود، اگه خاطرتون باشه به خاطر کرونا، اون زوج اریک گارسیا بود با آیمرت لابورت، کاملا به خاطر همین فضا، به خاطر فضایی که به مهاجمین حریف دادن و اونها هم رودی گارسیا میدونست که باید انتقال توپ رو سرعتش رو بالا ببره و با هنرنمایی منفیس دیپای در خط عقب، حسام عوار در خط عقب، تماما تونست از درخشش اکامبی و دمبله استفاده بکنه و اونجا منچستر یونایتد رو ببازه. دقیقاً همین اتفاق افتاد و سنگینی خط هافک رو بالا برد و این باعث شد که عملاً منچستر سیتی نمیدونست مقابل چلسی چگونه باید بازی کنه. استرلینگ که کاملاً یک بازیکن ضعیف بود در هفته های اخیر، اصلا بازی هم نمی‌کرد، اومد و مقابل ریس جیم هیچ کاری نتونست بکنه. یک فرصت داشت ادرسون با اون پاس نازنین خودش، این نازنین دروازه بان قدرت بازی با پاش بهتر از بسیار از بازیکن در لیگ خودمونه، یه این همچین پاسی داد و نتونست استوب بکنه و توپ ببین به کجا رفت و چه ضربه ای زد در نهایت. قطعا پپ گواردیولا خب مسلما یکی از اندیشمندان اصلی فوتبال کنونیه و مشخصا جزء نخبه های ورزشه. ایده های خیلی بسیار زیادی داشت ولی نتونست، اصلا نتونست، و یک بازی فاجعه بار رو واقعا منچستر سیتی به ثبت رسوند و توماس توخل از اون سم نشون داد که چقدر مربی بزرگه. مربی که با اندیشه رالف راگنیک وارد دوباره عرصه مربیگری شد. ما یادمون نره این فردی که سال 1998 برای اولین بار در شبکه ZDF در یکی از شبهای کریسمس اومد صحبت کرد و سنگ بنای آلمان جدید رو ایجاد کرد، باعث شد که مربیان بسیار زیادی از دل رالف راگنیک رو بیرون بیان. الان ما ناگلزمن رو داریم که داره رفته بایرن مونیخ، توماس توخل رو داریم، هانسی فلیک داریم، به نوعی با این فرد کار کرده و مشخصا یورگن کلوپ رو داریم و سه تاشون قهرمان سه فصل اخیر UCL شدن. سه فصل اخیر لیگ قهرمانان از آن آلمانه و آلمان در زمینه مربی سازی حرف اول رو در دنیای فوتبال داره میزنه. لینکر گفته بود که فوتبال بازی خیلی ساده ایه، 22 نفر دنبال توپ میدونن، آخرش این آلمانیان که قهرمان میشن. واقعا آلمان در هر جایی یک چشم انداز درست داشته برای آینده خودش و سال 2002 که دید نمیتونه جلو بره، 2002 با این که به فینال رسید ولی تیم خیلی خوبی نداشت ولی کاملا تغییر داد، ما 2006 دیدیم که چه تیمی اساسش با یورگن کلینزمن و یوآخیم لو شکل گرفت. کلینزمن رفت، یوآخیم لو با هانسی فلیک اومد و تیم رو رسوم 2014 قهرمان کرد. الان داریم میبینیم که مربیان اندیشمندی در دنیای فوتبال هستن که همشون آلمانی هستن و دنیا رو کاملا تصاحب کردن و سلطه بزرگی دارن. فصل لیگ قهرمان اروپا به پایان رسید، فصل پر از اتفاقات بزرگ، فصل کرونایی که تماشاگر نداشتیم، این اواخر دیدیم در فینال لیگ قهرمانان دیدیم که تماشاگر اومده بودن چه حس و حالی دادن به فینال و اینکه خب فصل آینده با تماشاگرها یک حال و هوای دیگه ای داره و باید دید که تک تک تیم ها چه اتفاقاتی میخوان برای آینده خودشون رقم بزنن. این فصل با تعاب بالا و پایین هاش جذاب سپری شد. هفته های آخر لیگ ها برای رسیدن به لیگ قهرمانان فوق العاده گذشت و باید دید که فصل آینده چه اتفاقی میفته و چیزی که برای ما اهمیت داره، فوتبال همیشه زنده است
و مراقب فوتبال باشیم. رابونا هم در اینجا فصل اولش به پایان رسید. رابونا برنامه فوتبالی بود که هر هفته در خصوص فوتبال صحبت می‌کرد. قسمت آخر من نباشم واقعا در پایان چی؟ یه سوال دارم. چرا لیگ ایران با وجود اینکه بازی ملی هم داره شروع میشه هنوز تموم نشد؟ حالا 8 بازی استقلال داره، 7 بازی پرسپولیس. چون لیگ قهرمان آسیا اومد، یعنی عملاً یک گرهه این اتفاق افتاد، عملاً همه رفتن. سوال من اینه که چطور لیگ قهرمان آسیا فصل آغاز میشه، فصل تموم میشه، لیگ قهرمان آسیا ادامه تموم نمیشه؟ یعنی مرحله حذفیش میره در یک تیمی که ممکنه آیندهش در سه یک فرد دیگه باشه. یعنی تراکتور به مرحله بعد صعود کرد، معلوم نیست مرا بیا سال بعدش کیه، ممکنه رسول خطیبی نباشه و ممکنه یه شخص دیگه باشه که کاملا گم بزنه مقابل نماینده عربستان. و خب این اتفاقاتی که در فقط در آسیا ما میبینیم. من همین خیلی راجع بهش صحبت نمیکنم. تیم ملی هم بازی داره، امیدواریم که حداقل به مرحله بعدی صعود میکنیم. آقای فیلموت این همه پول گرفت، 4 بازی انجام داد، 2 بازی به 2 برد، 2 برد و 2 باخت. به خاطر انصراف کره شمالی که به دلیل کرونا گفتش من شرکت نمیکنم، بازی 14-0 ایران مقابل کامبوج در ورزشگاه آزادی با حضور بانوان کاملا حذف شد، رفت کنار و ما با آقای ویلموز با این میزان پول ما 2 باخت و 1 برد مقابل هنگ کنگ رو ثبت کردیم و ما از این تیم انتظار داریم که بره به جام جهانی. سلامت باش تا رابطه. مرسی.